بیا گویم برایت داستانی که تا تأثیر چادر را بدانی. در ایامی که صاف و ساده بودم، دم کریاس در ایستاده بودم، زنی بگذشت زانجا با خش و فش، مرا عرق النساء آمد به جنبش. به زیر پیچه دیدم غبغبش را، کمی از چانه قدری از لبش را. چنان کز گوشه ابر سیه فام، کند یک قطعه از مه عرض اندام. شدم نزد وی و کردم سلامی، که دارم با تو از جایی پیامی. پریروز این سخن قدری دو دل زیست، که پیغام آور و پیغام ده کیست. بدو گفتم که اندر شارع عام، مناسب نیست شرح و بسط پیغام. قدم بگذار در دالان خانه، به رنگ آر از شعف بنیان خانه. پریرو رفت تا گوید چه و چون، منش بستم زبان با مکر و افسون. سماجت کردم و اصرار کردم، بفرمایید را تکرار کردم. به دستاویز آن پیغام واهی، به دالان بردمش خواهی نخواهی. چو در دالان هم آمد شد فزون بود، اتاق جنب دالان بردمش زود. نشست آنجا به صد ناز و چم و خم، گرفته روی خود را سخت محکم. شگفت افسانه ای آغاز کردم، در صحبت به رویش باز کردم. گهی از زن سخن گفتم گه از مرد، گهی کان زن به مرد خود چه ها کرد. سخن را گه ز خسرو دادم آیین، گهی از بیوفایی های شیرین. گه از آلمان برو خواندم گه از روم، ولی مطلب از اول بود معلوم. مرا در دل هوای جستن کام، پریرو در خیال شرح پیغام. به نرمی گفتمش که یار دمساز، بیا این پیچه را از رخ برانداز. چرا باید تو روی از من بپوشی؟ مگر من گربه می باشم تو موشی؟ من و تو هر دو انسانیم آخر، به خلقت هر دو یکسانیم آخر. بگو بشنو ببین برخیز و بنشین، تو هم مثل منی ای جان شیرین. تو را کین روی زیبا آفریدند، برای دیده ما آفریدند. به باغ جان ریاحینند نسوان، به جای ورد و نسرینند نسوان. چه کم گردد ز لطف عارض گل، که بر وی بنگرد بیچاره بلبل. کجا شیرینی از شکر شود دور، پرد گر گرد او صد بار زنبور. چه بیش و کم شود از پرتو شمس، که بر یک شخص تابد یا به یک جمع. اگر پروانه ای بر گل نشیند، گل از پروانه آسیبی نبیند. پریرو زین سخن بی حد برآشفت، ز جا برجست و با تندی به من گفت، که من صورت به نامحرم کنم باز. برو این حرف ها را دور انداز، چه لوطی ها در این شهرند واه واه. خدایا دور کن الله الله، به من گوید که چادر وا کن از سر. چه پرروییست این الله اکبر. جهنم شو، مگر من جنده باشم، که پیش غیر بی رو بنده باشم. از این بازی همین بود آرزویت، که روی من ببینی تف به رویت. الهی من نبینم خیر شوهر، اگر رو وا کنم بر غیر شوهر. برو گم شو، عجب بی چشم و رویی. چه رو داری که با من همچو گویی؟ برادر شوهر من آرزو داشت، که رویم را ببیند شوم نگذاشت. من از زنهای تهرانی نباشم، از آنهایی که میدانی نباشم. برو این دام بر مرغ دگر نه، نصیحت را به مادر خواهرت ده. چو عنقا را بلند است آشیانه، قناعت کن به تخم مرغ خانه. کنی گر قطعه بندم از بند، نیفتد روی من بیرون ز روبند. چرا یک ذره در چشمت حیا نیست؟ به سختی مثل رویت سنگ پا نیست. چه میگویی مگر دیوانه هستی؟ گمان دارم عرق خوردی و مستی. عجب گیر خری افتادم امروز،
به چنگ الپری افتادم امروز. عجب برگشته اوضاع زمانه، نمانده از مسلمانی نشانه. نمیدانی نظربازی گناه است، ز ما تا قبر 4 انگشت راه است. تو میگویی قیامت هم شلوغ است، تمام حرف ملاها دروغ است. تمام مجتهدها حرف مفتند، همه بی غیرت و گردن کلفتند. برو یک روز بنشین پای منبر، مسائل بشنو از ملای منبر. شب اول که ما تحت و درآید، به بالینت نکیر و منکر آید. چنان کوبد به مغزت توی مرقد، که میرینی به سنگ روی مرقد. غرض آنقدر گفت از دین و ایمان، که از گه خوردنم گشتم پشیمان. چون این دیدم لب از گفتار بستم، نشاندم باز پهلویش نشستم. گشودم لب به عرض بیگناهی، نمودم از خطاها عذرخواهی. مکرر گفتمش با مد و تشدید، که گه خوردم غلط کردم ببخشید. 2 ظرف آجیل آوردم ز تالار، خوراندم 1-2 بادامش به اصرار. دوباره آهنش را نرم کردم، سرش را رفته رفته گرم کردم. دگر اسم حجاب اصلا نبردم، ولی آهسته بازویش فشردم. یقینم بود که از رفتار این بار، بغرد همچو شیر ماده در غار. جهد بر روی و منکوبم نماید، به زیر خیش کسکوبم نماید. بگیرد سخت و پیچد خایه ام را، لب بام آورد همسایه ام را. سر و کارم دگر با لنگ کفش است، تنم از لنگ کفش اینک بنفش است. ولی دیدم به عکس آن ماه رخسار، تحاشی می کند اما نه بسیار. تغیر می کند اما به گرمی، تشدد می کند اما به نرمی. از آن جوش و تغیرها که دیدم، به عاقل باش و آدم شو رسیدم. شد آن دشنامهای سخت و سنگین، مبدل بر جوان آرام بنشین. چو دیدم خیر بند لیف سست است، به دل گفتم که کار ما درست است. گشادم دست بر آن یار زیبا، چو ملا بر پلو مومن به حلوا. چو گل افکندمش بر روی قالی، دویدم زی اسافل از اعالی. چنان از هول گشتم دست پاچه، که دستم رفت از پاچین به پاچه. 2 دست او همه در پیچه اش بود، 2 دست بنده در ماهیچه اش بود. بدو گفتم تو صورت را نکو گیر، که من صورت دهم کار خود از زیر. به زحمت جفت لنگش وانمودم، در رحمت به روی خود گشودم. کسی چون غنچه دیدم نو شکفته، گلی چون نرگس اما نیمه خفته. برونش لیموی خوشبوی شیراز، درون خرمای شهدآلود اهواز. کسی بشاشتر از روی مومن، منزه تر ز خلق و خوی مومن. کسی هرگز ندیده روی نوره، دهن پر آب کن مانند قوره. کسی برعکس کسهای دگر تنگ، که با کیرم ز تنگی می کند جنگ. به ضرب و زور بر وی بند کردم، جماعی چون نبات و قند کردم. سرش چون رفت خانم نیز واداد، تمامش را چو دل در سینه جا داد. بلی کیر است و چیزی خوش خوراک است، ز عشق اوست کین کس سینه چاک است. ولی چون عصمت اندر چهره اش بود، از اول تا به آخر چهره نگشود. 2 دستی پیچه بر رخ داشت محکم، که چیزی ناید از مستوریش کم. چو خوردم سیر از آن شیرین کلوچه، حرامت باد گفت و زد به کوچه. حجاب زن که نادان شد چنین است، زن مستوره محجوبه این است. به کس دادن همانا وقع نگذاشت، که با روگیری الفت بیشتر داشت. بلی شرم و حیا در چشم باشد، چو بستی چشم باقی پشم باشد.